اگه یه سیب و محکم گاز زده باشید یا اگه پسته‌ای رو با دندونتون شکسته باشید، البته اگه پسته‌ای پیدا بشه، یا اگه شب دندونتون رو روی هم ساییده باشید، ممکنه وقتی که صبح پا میشید ببینید که دندونتون لب‌پر شده. دندونی که لب‌پر شده احتمالاً لبخندتون رو نازیبا میکنه و ممکنه یه درد شدید به وجود بیاره که در صورتی که درد به وجود بیاره باید در اسرع وقت به دندونپزشکتون مراجعه بکنید. اما خوشبختانه دندونپزشک‌ها گزینه‌های مختلفی دارن برای ترمیم دندونایی که لب‌پر شدن. توی این ویدیو بهشون میپردازیم. سلام و درود، من دکتر زاهدم و اینجا دنتراپیه. خوش اومدید. من توی این چنل ویدیوهای در مورد دندونپزشکی درست میکنم که امیدوارم براتون مفید باشه. خوبه که همین اول به این اشاره بکنیم که اگه دندونتون لب‌پر شده و به دندونپزشکتون دسترسی داشتید، حتما در اسرع وقت به ایشون مراجعه بکنید. اما اگه دسترسی نداشتید، میتونید از مسکن‌های OTC، همین مسکن‌های معمولی که استفاده میشه و بدون نسخه هم میدن استفاده بکنید. اگه این درد تا چند روز ادامه پیدا کرد، میتونید از پک یخ استفاده بکنید. خوبی که داره اینه که دما رو یه مقدار پایین میاره، اون التهاب و عفونتی که اونجا هست رو یه مقدار تسکین میده. اما در صورتی که دندونتون در اثر یه تروما مثل یه مشتی، ضربه، یه چیزی که خدای نکرده توی دعوا بهتون وارد شده، ایجاد شده باشه، حتما باید به یه مرکز درمانی مراجعه بکنید، صرف نظر از اینکه اونجا دندونپزشک داره یا نه. چرا؟ چون وقتی که شما مثلا توی دعوا مش میخورید، ممکنه عوارض دیگه‌ای هم داشته باشه، نه فقط دندونی، و اونجاست که شما باید حتما معاینه بشید که خدای نکرده از مشکلات عمیق‌تر و بدتر بعدی جلوگیری بکنه. خب همونطوری که گفتیم، دندونپزشکتون آپشن‌ها یا گزینه‌های مختلفی داره برای ترمیم دندونی که لب‌پر شده. اگه یه لب‌پریدگی ساده داشته باشید، کامپوزیت گزینه خوبیه. ارزونه نسبتاً، همه جا پیدا میشه، سریع انجام میشه و گفته میشه که اگه بهداشت خوبی داشته باشید، تا سالیان سال میتونه ترمیم مناسبی باشه برای شما. حالا اگه لب‌پریدگی یه مقدار بیشتر باشه یا توقع خودتون از یه درمان برای زیباتر بودنش بیشتر باشه، لامینیت به شما پیشنهاد میشه. خب لامینیت درمان خوبیه، مزایا و معایبی داره. از مهمترین مزایاش اینه که طبیعی‌تره، خوشگل‌تره و جنسش چون پرسلنیه نسبت به کامپوزیت دوام بیشتری داره. اما خب معایبی هم داره. مهمترینش اینه که درمان گرونیه و یه عیب دیگه‌ای که داره اینه که وقتی که شما مثلا دندون یک بالاتون رو لامینیت میکنید، موقع جویدن برخورد میکنه به دندون یک پایینتون یا یک و دو پایینتون و از اونجایی که جنس این دندون یک پرسلن هستش و جنس این دندون طبیعی هستش، به مرور زمان در اثر این ضربه‌ای که به این دندون میزنه میتونه باعث سایش این دندونای طبیعی بشه. و یه عیب بزرگ دیگه هم که شاید داشته باشه اینه که معمولا تحت پوشش بیمه قرار نمیگیرن. گزینه بعدیمون روکشه، اما قبل از اینکه بریم راجبش توضیح بدیم، اگه ویدیو برات مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کن. اگه نظری داری توی کامنت ها بهم بگو و با دوستات این ویدیو رو شیر کن. گزینه بعدی روکشه. روکش معمولا زمانی اندیکاسیون پیدا میکنه، زمانی توصیه میشه انجام بشه که دندون قبلش عصب کشی شده باشه. شما فرض کنید در اثر اون ضربه‌ای که به دندون شما وارد میشه، عصبتون آسیب میبینه. وقتی که عصب دندون آسیب میبینه، طبیعتا یکی از گزینه‌ها عصب کشی هستش و گفته میشه بهتره بعد از عصب کشی حتما روکش انجام بشه. دلیلش هم اینه که اون دندونی که عصب کشی شده، حس عصبیش از بین رفته، یه مقدار ترتر میشه و احتمال شکستگیش کلا بالا میره. پس روکش برای دندونی که عصب کشی شده گزینه مناسبیه. حالا روکش و لامینیت که گزینه قبلیمون بود، با هم یه سری تفاوت‌ها و شباهت‌ها دارن. شباهتشون اینه که جفتشون دندون رو میپوشونن، جفتشون میتونن از جنس پورسلن یا سرامیک باشن، اما یه سری تفاوت‌ها هم دارن که شاید مهمترینش اینه که روکش تحت پوشش بیمه است معمولاً و از لحاظ اقتصادی به صرفه تره. یه تفاوت مهم دیگه‌ای که دارن اینه که لامینیت فقط سطح جلویی دندون رو میپوشونه. این در صورتیه که روکش مثل یک کلاه میره و کل دندون رو میپوشونه و برای دندونایی که عصب کشی شدن و از قبل آسیب دیدن میتونه در کل درمان خوبی باشه. به صورت طولانی مدت از آسیبایی که قرار به دندون برسه تا حد خوبی میتونه جلوگیری بکنه. در مورد روکش و لامینیت تفاوت‌ها و شباهت‌ها و کاربرداشون و موارد دیگه توی این ویدیو مفصل‌تر توضیح دادم. و میرسیم به گزینه آخر که ایمپلنت هستش. اگه دندون شما دندونی که لب‌پر شده یا آسیب دیده به هر دلیلی قابل نگهداری نباشه
شکستگی زیر لثه باشه، اصلا خودتون نخواهید نگهش دارید، یا یه حالتی که بهش میگیم VRF Vertical Root Fracture یعنی شکستگی عمودی ریشه اتفاق افتاده باشه و اونجا نیازه که دندون کشیده بشه، شما دندون رو میکشید و بهترین گزینه برای جایگزین دندون از دست رفته ایمپلنت هستش. فقط توصیه‌ای که میشه اینه که در اسرع وقت بعد از کشیدن دندونتون ایمپلنت رو قرار بدید، چون وقتی که این کارو نمی‌کنید اون استخوان تحلیل میره، تغییر شکل میده و دیگه اونقدر بستر مناسبی برای دریافت ایمپلنت نیستش. درباره گزینه‌های جایگزین دندون از دست رفته هم یه ویدیو دارم که اینجا میذارم، اونجا توضیح دادم که وقتی دندون یا چند تا دندون از دست میره چه گزینه‌هایی در دسترس، کدوم بهتره و بدتره و اینا که میتونید ببینید. پس جمع‌بندی بکنیم. ما به 4 گزینه اشاره کردیم توی این ویدیو: کامپوزیت، لامینیت، روکش و ایمپلنت. بسته به شرایطی که دندون شما داره یکی از این گزینه‌ها میتونه استفاده بشه. اینم بگم این توضیحاتی که من اینجا دادم وحی منزل نیست. شما باید توی کلینیک توسط دندونپزشکتون معاینه بشید، شرایطتون توی کلینیک به صورت بالینی دیده بشه و با تمام شواهد و علائم و قرائنی که هست بهترین طرح درمان برای شما تجویز بشه. مراقب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.